میبینم عصبی میکنم ماشینو. اینو نگاه برم این تو مردم و سایه نمیخوام بایستم اینجا بایستم تو رفتم پای قصار شمس تبریز نشان داریم واسه همین در این قشنگ چیز شده دیگه مود شده دیگه هر وقت میام اینجا وای میستم و ببین چوری گذاشتمتون رو دو چرخه میکروفون دستم میام قرار حرفای سنگین بزنم و معمولا بعد شکستم پا میشم میام اینجا براتون سخنرانی میکنم ولی سخنوری امروز خیلی مهمه خیلی چیز اتفاق عجیبی برام افتاد توی روز قبل چون چند روز پشت هم ویدیو گذاشتم خیلی خوبه که از به قولی موضوع زیاد دور نشم و ازش ویدیو بگیرم چون قشنگ تمام چیزایی که تجربه کردم و تمام احوالاتی که داشتم میتونم کامل براتون انتقال بدم. دیروز ویدیوی پنکیک گذاشتم یادتون باشه بهتون گفتم که فردا امتحان دارم فلان و این داستانا و امروز روز بعد امتحانه یعنی تمام این اتفاقات توی 3 روز افتاده. بین ویدیو پنکیک من پاشم رفتم کلاس رانندگی کردم و مربی ما عوض کردیم مثلا من 4-5 جلسه با یه مربی خانومی بودم خیلی خوب بود بعد یه روز قبل امتحان گفتش که حالم خوب نیست نمیتونم بیام اینا این فلانی به جای من میاد یه آقای مثلا حدود 60 خورده 70 سال سن خیلی بالا نشم بازنشسته بود اومد و بعد با هم رفتیم رانندگی کردیم و اینا بعد اک نبود یعنی اوکی بود دیگه خوب به نظرم خیلی آدم منطقی میومد و با تجربه میومد. خلاصه قرار شد که فرداش ساعت 9 یعنی بشه دیروز ساعت 9 من برم جلو در آموزشگاه حتی آموزشگاه 45 دقیقه رانندگی بکنیم و بریم اونجا. بچه به ازای هر این شکلیه که هر جلسه معمولی که میری 45 دقیقه است ولی معمولا کلاس ها رو 1 ساعت و نیم میزن که دو تا جلسه پشت سر هم باشه. هر 45 دقیقه رو 75 یورو حساب میکنن یعنی مثلا سوالوش 150 یورو 723 یورو همچین چیزی ولی مثلا 1 ساعت و نیمش تقریبا 100 خورده 130-140 یورو میشه فکر میکنم. من انقدر اصلا خوردوشم به اون دقت نمیکردم ولی من توی همین چند وقت یعنی مثلا توی همین یه هفته و نیم تقریبا 500 یورو هزینه گواهینامه و امتحانم شد و این بود که خیلی عزیزم میگم چون 500 یورو مثلا درآمدی میشد که مثلا من تو کل 6 ماه دانشگاه که میرم کار میکنم برای شش دانشگاه آخر ترم بعد 6 ماه به من 400 یورو میده یعنی 100 یورو اضافه بر اون پولی که مثلا من میرفتم دانشگاه کار میکردم برای شمشو بازیش اضافه دادم برای گواهینامه گفتم تموم میشه دیگه. بعد حقیقتا بعد امتحان برنامه ریخته بودم که برم یه جا ون ببینم یه ونی بود که خیلی قیمتا مناسب بود و میخواستم بفروشم چیزو میخواستم بفروشم ماشینمو یعنی برنامه ریخته بودم هفته دیگه دوشنبه برم ماشینمو بفروشم دیروز بعد امتحان برم ونه رو ببینم هفته دیگه ماشینمو بفروشم و بعد 2-3 روز بعدش برم ونه رو بخرم. ونه رو تمام کامل شده بود سایزی بود که میخواستم همه چیش اون چیزی بود که میخواستم و واسه همین بود که بهتون گفتم خیلی سورپرایز براتون زیاد دارم. و دیروز من یه چکی به من زدن اینا آلمانی یه موقعی کارای عجیب غریب میکنن یه چکی به من زدن که اصلا خودم هنوز که هنوز تو شوکم واسه همین الان اومدم ویدیو بگیرم به خاطر اینکه قشنگ تازه است وای بهش یعنی واقعا آن تایم تایم حالت ممکنه واسه گرفتن این ویدیو. دیروز ساعت 9 بعد که رفتیم 45 یعنی نصف کلاس 45 دقیقه قبل امتحان بود قرار شد که رانندگی کنم با مربیم که دستم گرم شه این کارمو دستم گرم شده. بچه‌ها اینم زمینه قضیه بکنم من الان 26 سالمه تو ایران من از 18 سالگی گواهینامه گرفتم جدا من از مثلا روسای ما بزرگم با بزرگم اینو من رانندگی با وانت آبی از با بزرگم یاد گرفتم از 14-15 سالگی یعنی مثلا اون موقع با بزرگم مثلا می‌خواست چیز بکنه انگور اینا بار بزنه کمک با بزرگم کردم وانت می‌روندم تو 14 سالگیم حالا تو خیابون میابون ولی خب مثلا دیگه از اون موقع پشت فرمون نشستم دنده می‌کشم من و از 18 سالگی هم تا 21-22 سالگیم که بیام آلمانم بچه ها دوستای من میدونم معروف بودم من تو فامیل که من شهاب شمس میخواد بره سر کوچه آشغال بذاره با ماشین از تو پارکینگ در میاره این آشغال میذاره و با ماشین برمیگره خونه
من توی ماشین بزرگ شدم، یعنی پشت فرمون پشت ماشین دنده‌ای بزرگ شدم. اینا رو همه رو گفتم که در نظر داشته باشید که حالا من این همه دارم کلاس رانندگی و این حرفا میکنم، بدونین که من رانندگی توی تهرانم، بعد از اون وقت تو اصفهان و اینا هم رانندگی میکنم. یعنی مثلا واقعا رانندگی که اینجا میکنم با رانندگی ما توی ایران میکنم نمیتونید مقایسه بکنید. تو تهران شما تکون میخورید از تو چش تو موتور میاد بیرون، باید هزار تا چیز همزمان بپاید که اتفاق خاصی نیفته. و اینجا ولی خب همه چی رو قانونه، واقعا همه رعایت میکنن و واقعا اصلا اونقدر سخت نیست. خلاصه ما رفتیم اونجا و من رفتم، هزینه امتحان که 114 یورو بود دادم، که با اون 114 یورو می هزینه 500-600 یورو این چند وقت شد در مجموع، که با اون امتحان تئوری و نمیدونم فلان و بهمان و تمام اینا تا الان سی هولوش 1000 یورو خرجش شد. تا الان سی هولوش 1000 یورو، آره 1200-300 یورو تقریبا خرجش شد بچه. راحت تازه به نظرم حتی بیشتر، اونقدر دقیق هیچ وقت نشمردم به خاطر اینکه همش میرفتم میدادم که زودتر تمام شه، ولی به نظرم حتی بیشتر هم خرجم شده. خلاصه آقا ما هزینه رو دادم جلو در وایساد، جلوی در تو وایسادیم که بیاد مربی امتحان بگیم و این داستانا. بچا امتحان رانندگی 45 دقیقه است، یعنی 45 دقیقه استاد مربی میشه اونور، استاد بغلت میشینه، بعد استاد که گاز و ترمز داره، گاز و ترمز استاد یه چیزی روشن میکنه که بیپ بیپ کنه که نتونه استاد کمکت بکنه هیچ جوره. بعد آقایی اومد، یه مرد جوونی بود که اتفاقا لهجه آلمانی نداشت، یه قشنگ معلوم بود که خوشم اونقدر حالا چیز نیست، ولی خیلی مشتیبار اومد و اینا. بعد حالا یه قاعده که داره اینه که موقعی که میاد ازت میپرسه که چهار تا سوال فنی میپرسه، مثلا چیه ماشین رو باید چک کنی قبل حرکت، مثلا آب و ایناشو باید چک بکنی، ترمز رو باید چک بکنی، نمیدونم لاستیک رو چک بکنی که چقدر پروفیل داره، چقدر خرابی داره یا نداره، میزان باد لاستیک و اینا رو چک بکنی، چراغا رو چک بکنی اینا. هیچ کدوم اینا، یعنی تمام استاد تمام اون کسای مصاحبه‌ای که میومدن امتحان میگرفتن همه پرسیدن. این اومد پرید تو ماشین گفت بشین بریم، اومد قشنگ معلوم بود که دستشویی داره، بشین بریم. باشه بشین بریم. نشستیم تو ماشین و من گفتم حتما دیگه مثلا قیافه ما میخوره که مثلا راننده ایم خیر سرم. امتحان 45 دقیقه سیاتون باشه، یعنی 45 دقیقه رانندگی میگونی بعد میای فلان اینا. باشه آقا، من نشستیم پشت ماشین و همه کار رو سکادرات و فلان اینا را افتادیم و زدیم تو دنده و رفتیم جلو. چاره اول که رسیدیم من داشتم اینجوری میرفتم، بعد یه دونه مثلا اتوبوس بغل اومد، بعد اتوبوس وایساد برام، اتوبوس برام قشنگ وایساد، بعد میمدیم چون اصلا موقع کسی رابه و راه بیفته دیگه، اتوبوس واسه من وایساد و بعد من پیچیدم اومدم جلو. بعد که پیچیدم اتوبوس یه تکون خورد، بعد اینا یه چیز کردن، هم مربی میه اینجوری اونجوری کرد و اونم یه چیزی کرد، اینا گفتش که همچین چیزی نباید اتفاق بیفته. گفتم ببین من نید به من راه داد، ولی بازم حالا تو درست میگی اشتباه هم، ولی طرف به من راه داد. گفتیم باشه آقا، رفتیم جلو و فلان اینا، سه چهار تا حرکت قشنگ رانندگی عادی دیگه، رانندگی عادی، واقعا رانندگی عادی که این همه سال کردم. بعد 10 دقیقه دیدم که گفتش که چون اون مسیر رو میگه این ور بریم اون ور بریم اون ور بریم این ور بریم، داده مسیری که داره میده مسیر برگشت به چیزه، برگشت به توبه. گفتم باشه حتما، نمیدونم چه چیزی داره. بعد از یک 15 دقیقه اومدیم، گفتش پارک کن، پارک کردم، گفتش که تو امتحان قبول نشدی. گفتم که میشه بگی واسه چی قبول نشدم؟ آره خلاصه بهش گفتم که آقا من الان داستان چیه واسه چی قبول نشدم. گفتش که اون حرکت اولت که اتوبوس اومد چه اون رو در نظر نگیریم، بخاطر اینکه این مشکل اون بود، ولی خطا رو دیر عوض کردی. گفتم خب من داشتم نگاه میکردم فلان اینا. گفتش که ولی به نظر من خطا رو دیر عوض کردی، سر چهارراه خیلی عقب وای میسادی و یه خورده جلوتر میمدی وای میسادی. و یه چیز دیگه، آها میگفتش که موقعی که حق تقدم با توه، یعنی تابلوی حق تقدم هست که فلش گندسی داره که کوچولو داره که کوچه های بغل که میان حق تقدم ندارن، میگفت تو نگاه میکردی به کوچه ها رد میشدی، جلو تو نگاه نمیکردی، بس نگاه میکردی که کسی نیاد اونجا، نباید نگاه کنی. گفتم یه حالا واقعا طرف کرمش بود که منو بندازه، یعنی اصلا دلش بود از همون اول. من حقیقتا خیلی رفرو میخوام. بعد من عصبی شدم گفتم که ببین من 100 خورده پول امتحان دادم 45 دقیقه رانندگی کنم. گفتش که هر چقدر میرفتیم جلوتر من بازم مینوشتم، میگفتم وقتی هیچ کدوم تلف نکنم. ببینید تا اونجا که من فهمیدم چیزی که بعد یه روب شما رو بندازه اینه که یا بزنی به جدول، یا به آدم بزنی، یا توی کوچه ورود ممنوع بری، یا توی خط
مثلا چی میگن توی بهش میگن تو آلمانی گگن فکر، یعنی مثلا شما بر راست برونی یهو مثلا بری تو توی تو شکم اونا که دارن روبرو میان، اینا چیزیه که تو همون لحظه شما رو میندازه بگم برگردیم آموزشگاه، نه اینکه مثلا طرف من میگه بریم راست بعد مثلا من یه ذره نگاه کنم برام بعد بیام راست، چیزی که خودشون همیشه میگن. و مربیم هم عین شطور همین بغل من واساده بود، هیچی نمیگفت، هیچی نمیگفت. بعد طرف یه جا یه چیزی گفت انقدر چرت گفت یه مربی من سوال شد گفت اینجوریه. بعد حقیقتا بعدش هم که داشتم با دوست دخترم صحبت میکردم گفتش که حقیقتا اونا هم به خاطر اینکه حالا تو فقط تماشاگرشون نیستی، حالا فردا طرف پس فردا طرف میره امتحان بده دوره یه همون یاروه، اگه اون باهاش مشکل داشته باشه طرف تماشاگران اینو میندازه، چون عقده بازی همه جای دنیا هست بچه. و اونم واسه اینکه مثلا دیگه با طرف چیز نکنه این چی تو لاک خودش رفته و هیچ چی نمیگفت. بعد که حالا امتحانم حالا تموم شد و اینا که من که اصلا قبول نکردم، واقعا خیلی خیلی عصبی شدم، خیلی عصبی گوش. بعد اینش دیگه منو آتیش زد، گفتم که ببین من 5 6 سال رانندگی، تو به عنوان کسی که اینجا میای امتحان رانندگی میگیری بعد تو یه ثانیه بفهمی طرف با دنده واسکنش بفهمی طرف راننده است یا نیست. من بعد 5 6 سال خودم میشم توی ماشین میفهمم طرف با چجوری میزنه تو دنده، چجوری کلاج میکشه بالا، راننده است یا نیست. تو اینو بعد از بو بکشی بعد منو اینجوری میندازی، الان واقعا برام سوال کیو قبول میکنی وقتی منو اینجوری میندازی؟ بعد گفتم که اگه قرار باشه اینجوری امتحان بگیم من 10 سال دیگه بیام قرار نیست قبول شم و فلان اینا، من این همه رانندگی کردم. و گفتش تو کجا رانندگی کردی؟ گفتم من تو ایران رانندگی. گفت خب شما مسلمان با اینجا خیلی متفاوت رانندگی می‌کنید، اینجا خیلی همه چی عوض فرق می‌کنه. گفتم فرق می‌کنه، درسته فرق می‌کنه، فرق می‌کنه که من بیشتر دقت می‌کنم چون دو چرخه دارید فلان اینا، نه اینکه چون بیشتر نگاه می‌کنم ماشین از تو خیابون نیاد منو بندازی، می‌دونی؟ بعد خلاصه بچا طرف کرمش بود که منو بندازه. من دیروز یکی از روزایی بود که بعد از مدت‌ها انقدر خشمم رو کنترل کردم که بقیه بعد که مادم خونه ترکشام نگیره، به خاطر اینکه بچه ها اصلا حس مساوات شمشیربازی تو ایران یادم افتاد که به داوری میباختم همیشه. و چیزی که تو کتم نمیرفت گفتم واسه من، بعد بهش گفتم، گفتم ببین من 500 یورو پول دادم واسه اینکه من رو به خاطر یورو بندازی. گفتش که من رانندگی تو رو به نظرم رانندگی نیستش که بتونی تو خیابون آلمان باش رانندگی کنی. و بچه ها حقیقتا نجات پرستی همه جا هست، ببینید یه بحث نجات پرستیه، یه بحث اینه که طرف مشکل داره، میدونید مریض همه جای دنیا، آن نمیگم اسمش هم نمیذارم مریض، این حرف منم اشتباهه، طرف مشکل های خودش رو داره توی دنیای خودشه، اعصابش خورده، درسته که داره به تو ضرر میرسونه. من اومدم خونه خیلی فکر کردم، منم یه ذره به خود یارو مصاحبه فکر کردم، طرف انقدر الان مثلا معلوم نیست تو ذهنش چی میگذره، یا مشکل داره با خارجی ها، یا چون دوست دخترم رفته بود امتحان موتور رانندگی داشت چند وقت پیش، قبل اینکه بره سفر کانادا رفته بود موتور سنگین امتحان بده و قبولم شد، یه موتور سنگینایی که کلاس آ بهش میگن که از این هارلیا میرونن. و بعد از امتحان اومده بود و میگفت یک آقای سیاه‌پوستی اونجا واساده بود اینجا که امتحان بده، طرف ازش سوال داشت میپرسید، قشنگ معلوم بود که داره میخواد اذیتش کنه، زایش کنه، سوال میپرسید، طرف چون آلمانیش خوب نبود جواب بده، طرف به آلمانیش میخندید. ببینید هست تو آلمان همچین چیزی، یعنی واقعا موضوعای این شکلی هست، یعنی واقعا مثلا کسایی که راستن تو آلمان همشون حالا نمیگم همشون مخالف خارجی هستن، ولی یه سریاشون واقعا میزنن توی سر و صورت تا جایی که بتونن، یعنی تا جایی که زورشون برسه انگولت میکنن قشنگ. و من کم با همچین موضوعی برخورد کردم حقیقتا، واسه همینم هم تو ویدیوهای قبلی که میگرفتم گفتم هیچ وقت من همیشه پشت آلمانیا وایسادم تو اینجور موارد، چون داستان اینجاست که هیچ وقت نمیتونی همه رو بریزی توی سطل هم بزنی، ولی تجربه میکنه آدم به عنوان یه خارجی موقعی که یه جایی زندگی میکنی مثل آلمان، حالا نه آلمان هر جای دنیا، به عنوان خارجی کسایی که مال اون کشورن و خوششون نیاد و راست باشن، حالا معلوم نیست چی تو ذهنشون میگذره، چه جوری بزرگ شدن، با چه مواردی بزرگ شدن، کرمشون رو بهت میرزن، یعنی واقعا اذیتتون میکنن. این کاملا یه چیز عادیه که همه جای دنیا هست، حالا تو آلمان این شکلی برام پیش اومد. خیلی خیلی هنوز ببین برای شما گنزه ها دونه موهای بدنم سیخ میشه، انقدر عصبی ام، انقدر بهم فشار عصبی ام، هی با خودم کلنجار میرم که خودم بیارم پایین و میارم پایین، و واقعا خوشحالم انقدر که خشممو میارم پایین، چون که منطقی با خودم رفتار میکنم، با خودم منطقی حرف میزنم، میگم که هر چیزی بود این شکلی شد. ولی خب مثلا نکنید من فقط امتحانه نبود، حالا به غیر فقط امتحان پول نبود، من کلی برنامه‌ریزی کرده بودم واسه این ما حقیقتا،
برنامه‌ریزی کرده بودم که برم ونو بگیرم تا و هفته آخر هفته دیگه ونو درست بکنم، آخر هفتهش با کتی بریم یه مرکز ستاره شناسی بریم ستاره ببینیم، بعد آخر سپتامبر بریم باشیم یه سفر بریم سرفینگ بکنیم. تمام اینا به هم ریخت، تمام اینا تقریبا کنسل شد اینجوری بهتون میگم. ولی خب کم نمیاریم دیگه، طبق معمول همونجوری که دیدی پنکیکو کم نمیبریم و درست شد، اینم کم نمیاریم. پروتر از این حرفاییم که بخوایم بکشیم بیرون از اینجور داستانا. حالا منتظرم مربی قبلیم دوباره بهم بگی که کی دوباره میتونم برم کلاس بردارم و امتحان بعدیو برم بدم، برم برای امتحان بعدی، امتحان بعدیو میدم. حالا میخواد گواهینامه من اینسی بالای 2000 یورو پولش در بیاد. 2000 یورو تو الان میشه ماشین خرید. مهم نیست، مهم نیست. آخرین همیشه اینو گفتم، چیزی که هیچ وقت نباید راجبش هرس بخورید و خودتون رو اذیت بکنید پوله. پول فقط باید ذهنتون رو جوری هماهنگ بکنید، به سمتی ببرید که مطمئن باشید پول میرسه و واسش حرکت بکنید. پول میرسه واقعا. من تو آلمان زمانهایی رو سپری کردم، جاهایی رو سپری کردم که 10 یورو تو حسابم، همین الان منفی خدا میدونه چند یورو تو حسابم به خاطر تمام این داستانا، ولی اصلا اهمیتی نمیدم بهش حقیقتا، اصلا اصلا. و میریم جلو سفت و سخت ببینیم چی میشه. بریم خونه یه غذا درست کنیم بیام پای. من تو این چند وقت غذا درست کردن آروم میکنه، همه چیمو با شما دارم شیر میکنم، قدم به قدم زندگیمو رفتم جلو. همین ویدیو قبلی که اینجا گرفتم فکر کنم تو همین وایب بودم، امتحان تئوری افتاده بودم، سری بعدش رفتم امتحان دادم بدون غلط قبول شدم. خب جای خوردن هرس یه چیزی میخوام درست بکنم که چند سال نخورم. ایران یاد گرفتم موقعی که کلاس باریستا میرفتم، میلک شیک پینات باتر، میلک شیک بادام زمینی میخوام امروز بهتون یاد بدم. سری سه سوت درست کنید حالشو ببرید. بستنی وانیلی شیر، اون رو سفیم شب گرفتم. چیزی دیگه که لازم داریم پینات باتر بادام زمینی و اینجا نیست، فکر نمی کنم جا باشه. کجا میزم؟ اینجا رو این هست، این هاش خالی خودشه. یه سریاش کرانچیه که معمولا قرمز هست، اینجا میبینید زیرش، میبینید کرانچیه واسه روی نون خوبه، توش مثلا دونه های بادام زمینی داره. اینا کریمی هست، اینا واسه یه شکل بهتر هست. آبیا شیر وای که از لذت های جهان اینه. سفته حتی با دو دست باید بگیرم شدی این تو بستنی فرو کردن. وای تو بیشتر از این حفا برزیم توش تقریبا انقدی رب باشه. ضرب آخرم پینات باتره. وای این دیگه واقعا چسبید بچه. حقیقتا من میزانش رو نمیدونم چقدر میزنم، حالا پینات باتر یا یکی دو خوشم میزنم، ولی میزان چی؟ میزان بستنی به شیر اینجوری که از بعد اینکه هم زدید از کنسیستنتش باید بفهمید که باید بیشترش کنید یا نه، باید کمترش کنید، شیر اضافه کنید یا بستنی. حالا بهتون نشون میدم. خب حاضرید؟ برو بریم. بچه ها بیاید همچین چیزی باید برسیم، میبینید نه شله نه سفته، یه از نی بالا کشیدنیه به قولی. خب حاضرید؟ اگه این قرار نیست حال آدمو خوب کنه هیچی دیگه خوب نمیکنه. بچه ها از این پاکون شیرینا هم روش گذاشتم و این چیز اصلی شد. فوی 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 جاتون خالی. بچه ها جاتون خالی خیلی چسبید. الان هم یه به قولی چورت مرغوبی بزنم و برم شمشیر بازی. یه ویدیوی غذای خیلی خفن گرفتم، فردا میاد بیرون. مرسی که با هم همراه بودید، مرسی که هست و میبینید. امیدوارم که این ویدیو هم بهتون چند تا چیز از تجربه که من کسب کردم نشون داده باشه و بتونه کمکتون بکنه.